با سلام. در ادامه مباحث آموزش یادگیری ماشین فصل رگرسیون لوجستیک رو در خدمتتون هستم. تو این فصل ما اول میایم مسائلی که مربوط به رگرسیون هستن و مسائلی که مربوط به کلاس بندی هستن رو اصلا تفکیک میکنیم و یک مقدار روشن‌تر میکنیم تفاوت‌های میان این دو تا دسته از مسائل رو. بازنمایی فرضی در رگرسیون لوجستیک رو براتون میگم و مرز تصمیم گیری رو. در نهایت هم روش یکی در مقابل همه در دسته‌بندی چند تایی رو خدمتتون ارائه میکنم. همونطور که در قسمت‌های قبلی گفتیم، رگرسیون روشیه که برای پیشبینی مقادیر پیوسته از اون استفاده میکنیم و همینطور که گفتیم یک تابع فرضیه تشکیل میدیم و بر اساس اون تابع هزینه رو میسازیم و با کمینه کردن و بهینه کردن تابع هزینه هست که میتونیم بهترین مدل رو برای داده هامون داشته باشیم تا بهترین پیشبینی رو برای داده های ورودی در اختیار ما قرار بدن. اما از طرفی اگر مقادیر ما مقادیر گسسته باشند، ما از روش های کلاس بندی یا کلاسیفیکیشن استفاده میکنیم. مثلا آیا ایمیل هرزنامه هست یا خیر؟ تراکنش آنلاین یک تراکنش کلاهبرداری هست یا خیر؟ یا تشخیص این که یک غده سرطانی خوشخیم هست یا خیر؟ اینا همه از مسائل کلاس بندی هست. یعنی در واقع ما در این سه تا مثالی که ارائه دادیم یک کلاس بندی دودویی رو در نظر گرفتیم، اما جهت اطلاع باید بگم بهتون که دسته بندی چند کلاسی هم وجود داره. حالا یک مقداری ما بیشتر این مسئله رو با مثال بدخیم بودن یا نبودن غده سرطانی بر اساس اندازه‌اش پیگیری میکنیم. در واقع ما با قرار دادن یک آستانه بر روی خروجی دسته بندی رو انجام میدیم. ببینید همینطوری که این شکل نشون میده، ما نمیتونیم یک خط فیت کنیم به دیتا هامون و مدعی بشیم که دیتا های ما رو پوشش داده و دیتا های جدید رو میتونه پیش بینی کنه. هیچ خطی به این توزیع داده فیت نخواهد شد. در واقع ما قادر نیستیم که این داده ها رو از هم جدا کنیم مگر اینکه با یک خط عمودی از وسط اونها رو به دو قسمت تقسیم کنیم که بر اساس این تقسیم بندی اگر اندازه غده از یه حدی بیشتر شد، خروجی ما یعنی بدخیم بودن غده مقدارش 1 باشه و اگر از این خط مقدار ورودی ما کمتر شد، خروجی یعنی بدخیم بودن مقدارش 0 بشه. همونطور که قبلا گفتیم این تابع هر تابعی میتونه باشه، اما مهمترین و معروفترین در دسته کلاس بندها تابع سیگموید یا همون تابع لوجستیک است. همونطور که از فرمول ریاضی این تابع میتونید ببینید، مقدار عددی این تابع برای هر مقداری از منفی بی‌نهایت تا مثبت بی‌نهایت بین 0 هست تا 1. یا به عبارت دیگه میتونیم بگیم اگر مقادیر ما از یک مقدار مشخصی بیشتر شدن، ما میتونیم با تقریب خوبی بگیم که مقدارش 1 هست، یا اگر از یک مقادیری کمتر شدن میتونیم با تقریب خوب بگیم که 0 هست. به این تابع سیگموید یا لوجستیک میگیم و تابعی هست که میتونیم با اون کلاس بندی رو انجام بدیم. تو قسمت بعدی در مورد مرز تصمیم گیری صحبت خواهیم کرد. موفق باشید.